8 علت برای افتادن روکش دندون. مهمترین و شایع‌ترین علت افتادن روکش دندون پوسیدگی هستش که در اون دندون پایه ایجاد میشه و به مرور زمان باعث میشه که گیر اون روکش از بین بره و روکش شما بیفته. دومی علت در اثر فشارهای مستمر هستش، یا اینکه روکشتون بلند هستش یا اینکه در اثر دندون قروچه‌ای هستش که حالا در طی روز یا در طی شب به دندونتون وارد میشه و باعث درآمدن روکشتون میشه. سومین علت در اثر استفاده از غذاهای چسبناکه. معمولا تافی جزو چیزایی هستش که خیلی استفاده میکنید و باعث کنده شدن روکشتون میشه و باعث دردسرتون میشه. اگه به طور مداوم استفاده میکنید واقعا باید استفادهش قطع بکنید، چون دائما باید بیاین برای اینکه روکشتون دوباره بچسبونید. یکی دیگه از عواملی که باعث افتادن روکشتون میشه در اثر نخ دندون کشیدنه. معمولا وقتی که نخ دندون میکشید سعی کنید که نخ دندون رو از همون قسمت بالای لثتون بیارید پایین. وقتی بخواید به زور از پایین بکشینش ممکنه که در اثر فشاری که میارید روکش رو هم با خودش بکشه پایین. و از علل دیگه‌ای که میتونه باعث افتادن روکشتون بشه در اثر خطاهای احتمالی هستش که از طرف دندانپزشکتون یا لابراتوار سازنده روکشتون ایجاد شده باشه. میتونه که دندانپزشکتون در اثر تراش بیش از حدی که دندون رو داده، دندون رو بسیار کوچیک کرده، گیر روکشتون از بین رفته و به همین خاطر به این راحتی دندونتون دیگه نمیتونه که گیر کافی برای روکش ایجاد کنه و دائم میفته. یا اینکه چسبی که واسهتون استفاده شده حین چسبوندن با مایعات داخل دهانتون قاطی شده، چسب استحکام خودش رو نداره. و یا اینکه لابراتوار در ساختن روکشتون یک سری عوامل رو بر رعایت میکرده که ایجاد نشده و باعث این شده که روکش شما دائما میفته. اگه که روکشتون افتاده حواستون باشه که یه جای مناسب ازش نگهداری کنید، گمش نکنید و حتما برای چسبوندن مجددش و اینکه اگه احتیاج باشه یک روکش جدید براتون ساخته بشه به دندانپزشکتون مراجعه کنید.